خدایی به شریکی، تو یگانه ای و دانا. تو چه خوب و مهربانی، تو چه پاکی و توانا. تو در آن زمان که نام ز جهان نبود بودی، دری بسته جهان را تو برای ما گشودی. تو به گوش ابر خواندی که از آسمان ببارد، تو به آفتاب گفتی به زمین قدم گذارد. تو به چشمه یاد دادی ز دل زمین بجوشد، به گیاه تشنه گفتی که از آب آن بنوشد. تو سپرده ای به شبنم که به برگ گل نشیند، به خزان اجازه دادی که گل از چمن بچیند. به هزار نقش زیبا گل سبزه را کشیدی، شب و روز و کوه و دریا همه را تو آفریدی.